زندگی چونینه سازوارم امینه عشق و غم و اندو با دل خانه نشینه قسمت رو ببینه تو دوری من غریب. صدرالدین نجم‌الدین هنرمند جوان و طول یک ده ساله اخیر موفق تاجیک را قبل از سفری هنری تازه به روسیه، اروپا و کانادا پیدا کردیم. این سفر با مساعدت شرکت بریتانیایی قیام انترتیرمنت که با این شرکت طول 3 سال قراردادی همکاری دارد روی کار آمده است. در چند برنامه های این سفر او را تعداد از هنرمندان خارجی نیز همراهی خواهند کرد. برای چی در خارج آسان تر است که من وقتی به خارج میرم فکر هیچ چیز رو نمیکنم غیر از اون که من در صحنه باید فکر کنم که چقدر خوب برآمد کنم و مردم رو راضی کنم و دیگه همه دیگه تشویش های زیادتی که در این کنسرت است با ذمه کنسرت گذار است. اما این نخستین سفر هنری صدرالدین به خارج از تاجیکستان نیست. قبلا در گوشه های مختلف دنیا برنامه های هنری انجام داده است. او از نخستین هنرمندان تاجیک نام بر می شود که روی همکاری هنرمندان تاجیک با شرکت های خارجی را باز کرده است. چرا دیگر هنرمندان را تیز تیز به دولت های خارجی دعوت نمی کنند و ما صدرالدین را دعوت می کنند؟ برای اینکه او هنری خوب دارد، صدای فرام دارد، صدایش گوشنواز است، شیرین است، ترانه هایش نیز خوبند، تیز به دل مردم راه می یابند، تیز شنونده خود را پیدا می سازند. و البته صدرالدین غیر از آهنگ فورام یا سرود و ترانه های خوب باز یک سبک و یک حرکت های به خود خاص دارد. اما زمانی که او برای نخستین بار تاجیکستان را با قصد رشد هنر ترک کرده و به امارات متحده عرب رفت، سر و صداهای اطراف نامش بلند شد. گویا در تاجیکستان صحنه هنر را برای صدرالدین تنگ کردند و او برای همیشگی ترک وطن کرده است. درست است که در سالایی که من تازه مشهور شده بودم و بسیار آوازهای بد نسبت من بود و این چیزها ما رو خیلی چی میکرد، دل شکسته میکرد و من عین حال خدا رو شکر میکنم که این آوازها درباره من شد و ما رو وادار کرد که من باز سر محصولیت تر شوم و با کار خود جدی تر توجه کنم و سبب به خارج رفتن منم این آوازها بود و تشکر به این آوازها که با من کمک کرد که من خارج از کشور دوستای خوب پیدا کنم و با هنرمندای خوب جهانی همکاری داشته باشم، ویدیوهای استانداردی تیار کنم. مردی مسافر بی‌اعتبار است، در بین مردم چون خار و زار است، قدر ندارد گویا که خار است، یاران چه مشکل داری جدایی. مانند زندان ملکی غریب، صدرالدین نجم‌الدین که خود را پیرو مکتب هنرمند زنده‌یاد کرامت الله قربان میگوید، هرچند عاشق هنری خوانندگی بود اما تا 14 سالگی آوازخوانی را انتخاب نکرده بود. 7 سال با فوتبال تمرین میکردم و تیم خوب هم داشتیم و تیم پیشصف تاجیکستان فکر در مبین نوارسا بود و چندین سفرهای هنری میگن به زبان میگن بازی ها در خارج از تاجیکستان داشتیم، در شهرهای قریم، در سوچی و سیواستوپول و سیمفیروپول. من سیمفی پنجم میخوندم که به اینجا سفر کردیم. و صدرالدین در طول 12 ساله که روی صحنه است 9 آلبوم تهیه کرده و بیشتر از 100 ترانه سروده است. شماره کلیپ و یا فیلم تصویری های ساختهش میان هنرمندان جوان تاجیک در مقام اول عنوان می شود و ایجاد سر و صداهای زیاد میان مردم در مورد مخالفت برخی از هنرمندان با صدرالدین محض همین فعال و موفق بودن او گفته می شود. من شخصا تا حال فقط همیشه رقابت سالمانه کردم با همه همکارای عزیز خود. من با یکون کس چی میگم کینه و حسودخوری ندارم و همه اون هنرمندو همکارای خود دوست میدارم و همیشه کوشش کردم که با اونو همکاری داشته باشم و اون نفری که فکر میکنم رقابت ناسالم میبره و بر ضرر خود چه. نامی تو گر نبودی ایمان ما چی بودی، از ما نشان نبودی یا مصطفی محمد در مکه بود. صدرالدین نجم‌الدین از جمله هنرمندانی است که در برابر دیگر موضوعها دو ترانه مذهبی نیز سروده است. برخی ها این چنین ترانه خوانی را مود میگویند، گروه زمانه سازی. اما خود صدرالدین چی؟ فکر میکنم مذهب این باید همیشه در دل آدم باشد و اون شرط نیست که تبلیغ بکنی و
بوی که من زیاد مذهب پرست هستم. خیام انترتیمنت شرکت بریتانیایی برنامه ریزی کنسرت ها در تاجیکستان تنها با صدرالدین نجم‌الدین قرارداد همکاری دارد و چندین برنامه های این هنرمند را در خارج از تاجیکستان نیز تأسیس داده است. ولی هدف این شرکت از انتخاب صدرالدین چی بود؟ چند بار از من سوال کردن که چرا از تاجیکستان صدرالدین؟ البته شما آوازخوانای دیگه دارین که مردم دوستشان دارن، آوازخوان خلقی است. منتها به نظر شخصی من خوبترین آوازخوان، البته ما و تیم قیام انترتینمنت کسی که انتخاب کردیم صدرالدین بوده که به نظر من خوبترین آوازخوانی که پیشتر زنده خواندن در پرس کانفرنس زیاد گفتن که میتونه مردم از زنده بخونه و تواست آواز خود همه را آرام بشونه، نه تواست دیگه کار خود. ما شما آوازخوان میگم صدرالدین از تایید من دیگه چهره نمیبینم. هنوز عشق منو قلب منو باور نداری، بیا با من بمان روزی ما. بیشترین مخلصان صدرالدین جوانان، مخصوصا دختران هستند و از او سوال کردیم که چون بیشترین وقت در سفر هنری و دور از خانواده است، آیا همسر و خانواده اش به این چی نظر دارند؟ ما فکر میکنیم که زوجه ما میدونه که من هیچ وقت بابای خیانت نمیکنم و همیشه با اونو میخوام باشم و این حرفو سالای اول بود. یک مشکلی بود که وقتی دخترو با من عکس میگرفتن از من سوی دست میگرفتن زن زوجه من کم کم ناراحت میشین، لیکی خدا با شکر 6 7 سال اخیر میشود که ما با هم 12 سال زندگی میکنیم. ما فکر میکنم 12 سال این یک وقتی کم نیست و ما خیلی شده تا این 12 سال همدیگر فهمیدیم. لیکن ما همیشه سعی میکنیم که اگر یک سفر همسر ما با همروم نبودم سفر دیگری حتما همروم ببرم، یعنی یک جو با همه خانواده با فرزند تو حاضر فقط با فرزند رو رفتیم، لیکن نیت داریم که یک بار تنها رو بریم. عزیزی نوری دیدم دردی تنهایی کشیدم، نمیدانی غریب و ناتوان و گوشگیرم، بیا با تو دم یارم بگیرم، در آغوشت بگیرم و عشق تو اسیرم.